دوستای خوبم سلام. امروز میخوام واسهتون یه لقمه سوخاری خوشمزه درست کنم. برای درست کردن این فینگر فود احتیاج داریم به ژامبون، پنیر گودا، نون توست، سس مایونز، تخم مرغ، پودر سوخاری، نمک و فلفل. اول از همه گوشه های نون توست رو میبریم و اون رو به 4 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. ژامبون ها رو هم به 4 قسمت تقسیم میکنیم. و همینطور پنیر گودا رو. نمک و فلفل رو به تخم مرغ اضافه می‌کنیم و مخلوطش می‌کنیم. حالا روی نون توستمون 1 ورق ژامبون، پنیر گودا و دوباره ژامبون و در آخر نون توست میذاریم. میتونید روی یک لایه از نون توستتون سس مایونز بزنید. قسمت‌های اضافه‌اش رو با چاقو ببرید. اون رو اول توی تخم مرغ و بعد توی پودر سوخاری بغلتونید.
روغن رو داغ میکنیم و بعد سرخشون میکنیم. لقمه سحاری شما آماده است. بفرمایید. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید.